زمان زیادی تا برگزاری مراسم عروسی سامان نمونده بود و همه در حال آماده شدن برای این مراسم بودن. تازه دامادم درگیر کارهای عروسیش بود. اما سرنوشت یه جور دیگه رقم خورد و این پسر درگیر ماجرایی شد که علاوه بر اینکه باعث باز شدن یه پرونده جدید شد، سرنوشتش هم تا آخر عمر تغییر داد. درود به شما همراه‌های خوب کانال جنایی گرام. امروز هم با یه پرونده دیگه در خدمت شماییم. حتما تا آخر این پروندم همراه ما باشین و در انتها نظراتتون رو با همون به اشتراک بذارین. با لایک و سابسکرایب و اشتراک گذاری این پرونده برای دوستاتون باعث میشین افراد بیشتری آگاه بشن. با ما همراه باشین. اردیبهشت ماه سال 1401 بود که گزارش یه حادثه ترسناک توی یکی از محله‌های جنوب تهران به پلیس اعلام شد. یکی از رهگذرا خبر این ماجرا داد. در نهایت هم آدرس رو به مأمور پلیس داد تا خودشون رو برسونن. وقتی این خبر به گوش پلیسا رسید، هماهنگی‌های لازم انجام شد. خیلی سریع آماده شدن و به محله‌ای که گزارش داده شده بود رفتن. ماجرا جلوی یه سوپرمارکت رخ داده بود. همه کسبه و مردم محل و رهگذرا که متوجه موضوع شده بودند جلوی این سوپرمارکت جمع شده بودند، طوری که جای سوزن انداختن هم نبود. همه از این اتفاق شوکه و وحشت زده شده بودن و اتفاقی که افتاده بود و برای همدیگه تعریف می‌کردن. این خبر خیلی زود بین همه اهالی محل پخش شده بود. به خاطر همین همه جمع شده بودن اونجا. با شنیدن صدای آژیر ماشین‌های پلیس جمعیت کنار رفتن و راهو برای مامورای پلیس باز کردن. به این ترتیب تحقیقات تخصصی کارآگاه‌ها استارت زده شد. اما دیگه خبری از چالش نبود. دلیل تجمع جمعیت اتفاقی بود که در جریان این حادثه رخ داده بود. چون با پرسجو از افراد حاضر در صحنه معلوم شد که یکی از طرفین به شدت آسیب دیده و به بیمارستان منتقل شده. اما قبل از اینکه به بیمارستان برسه و اقدامات درمانی رو شروع کنن، جونش رو از دست داده. همچنین معلوم شد عامل حادثه بعد از ارتکاب به جرم بلافاصله فرار کرده و از محل متواری شده. حاضرین و شاهدای صحنه به این موضوع اشاره کردند که عامل حادثه هم آسیب دیده، اما وضعیتش اونقدرام بد نبود و جوری بوده که تونسته بوده تنهایی فرار کنه. مورد دیگه‌ای که مامورا توی تحقیقات فهمیدن اسم و هویت قاتل و مقتول. حامد پسر جوانی بود که توی این حادثه جونش رو از دست داده بود. سامان هم پسر جوانی بود که در جریان این حادثه مرتکب قتل شده بود. کسبه محل که شاهد این اتفاق بودن میگفتن که یهو سر و صدا توی خیابون شنیدن. وقتی هم مغازه‌هاشون اومدن بیرون، این دوتا پسر جوان رو دیدن که با هم توی چالش بودن. با فهمیدن هویت قاتل، بازپرس دستور بازداشتش رو صادر کرد. همچنین برای به دست اومدن اطلاعات بیشتر، چند تا از کارآگاه‌ها و بازپرس جنایی عازم بیمارستانی شدن که حامد برای درمان به اونجا منتقل کرده بودن. مامورا می‌خواستن بفهمن حامد دقیقاً چه اتفاقی واسش افتاده تا پروندهش کامل بشه. وقتی رسیدن بیمارستان، اعضای خانواده حامد هم اونجا بودن. توی بیمارستان علاوه بر خانواده حامد، یه پسر جوان دیگه هم بود که خیلی ناراحت و پریشون به نظر میومد. این پسر جوان وحشت زده شده بود و معلوم بود که خیلی از این اتفاق ناراحته. بعد از پرسجو مشخص شد که دوست حامد و موقع حادثه همراهش بود و خودش به بیمارستان رسونده بودش. پس این پسر جوانم میتونست به فاش شدن راز این جنایت کمک کنه و جواب سوالات زیادی رو بده. به این ترتیب کارآگاه‌های جنایی رفتن سراغ دوست حامد و ازش خواستن درباره اتفاقی که افتاده بوده و شاهدش بوده توضیح بده. این پسر جوان به اسم فرهاد در حالی که به خاطر غم از دست دادن دوستش گریه میکرد و صداش گرفته بود در این باره گفت: من و حامد هر روز بعد از اینکه کارمون تموم میشد 1-2 ساعت برای بازی میرفتیم گیم نت و بعدش میرفتیم خونه. امروز هم مثل بقیه روزا قرار بود همین کار رو انجام بدیم. حامد بهم گفت میره سوپرمارکت که یه چیزی بخره. من چند دقیقه سر خیابون توی ماشین منتظرش موندم، اما دیر کرد. وقتی تأخیرش زیاد شد رفتم سراغش ببینم چی شده که دیدم با سامان که یکی از هم محله‌ایامون درگیر شده. اونا روبروی هم ایستاده بودن و به هم بد و بیراه میگفتن. من که از این اتفاق متعجب شده بودم، سراسیمه رفتم سراغشون و از هم جداشون کردم. هر دوتاشون خیلی عصبانی بودن. من نفهمیدم دلیل چالش بینشون چی بوده. بعد از اینکه از هم جداشون کردم، حامدو با خودم بردم و داشتم اونجا دورش میکردم که دعوا تموم بشه و این قضیه ختم به خیر بشه.
اما در همین حین حامد که خیلی عصبانی بود از دستم فرار کرد و دوباره رفت سمت سامان. دوباره چالش بینشون بالا گرفت و به جون هم دیگه افتادن. من دیگه دخالتی نکردم و از دور داشتم بهشون نگاه میکردم، اما خیلی طول نکشید که هر دوتاشون به هم دیگه آسیب زدن. وحشت زده شده بودم و بلافاصله رفتم سراغشون. اول رفتم بالای سر سامان که جلوتر از حامد بود. بهم گفت من خوبم، برم سراغ حامد که ببینم اول حال اون چطوره. با اینکه خودش هم آسیب دیده بود سراغ حامدو میگرفت. بعد که رفتم سراغ حامد آسیب خیلی بدی دیده بود و وضعیتش خیلی بد بود. به خاطر همین نتونستم منتظر بمونم تا اورژانس بیاد، چون حال حامد هر لحظه بدتر میشد و وضعیت خیلی خوبی نداشت. پس خودم به کمک بقیه افرادی که اونجا بودن رسوندمش بیمارستان. اما دکترها هر چقدر تلاش کردن نتونستن نجاتش بدن و در نهایت اتفاقی که نباید میافتاد افتاد. علاوه بر فرهاد، یکی از دوستای سامانم توی بیمارستان بود. وقتی کاراگاه فهمیدن اونم لحظه حادثه بین حامد و سامان اونجا حضور داشته، ازش سوالاتی پرسیدن تا صحت حرفای فرهاد تایید بشه. این پسر جوانم در این باره گفت دعوای سامان و حامد سر یک کلکل ساده بود و از قبل هیچ خصومتی با هم نداشتن. وقتی ماجرای بینشون شروع شد خیلی سعی کردم که از هم جداشون کنم، اما حامد ولکن نبود و مدام حرفای بدی میزد. به خاطر همینم سامان عصبی شده بود. با اینکه سامانم توی این حادثه صدمه دیده بود، اما آسیبش جدی نبود و بیشتر حواس ما به حامد بود. توی شلوغی بود که نفهمیدم سامان کجا رفت. الانم ازش بیخبرم. فکر کنم فهمیده حامد چه بلایی سرش اومده. به خاطر همینم ترسیده و فرار کرد. دوست سامان در ادامه حرفاش گفت سامان در گیرودار عروسیش بود و قرار بود که 4 روز دیگه مراسم عروسیشو برگزار کنه که این اتفاق براش افتاد. حالا با این اتفاق همه چی به هم میخوره و معلوم نیست چه سرنوشتی در انتظارشه. در ادامه تحقیقات کارآگاه پیکر حامد و پرونده پزشکیشو بررسی کرد. بعد از اینکه تحقیقات تموم شد به دستور قضایی به پزشکی قانونی منتقلش کردن تا بررسی‌های موشکافانه تری انجام بشه و پرونده پزشکیش تکمیل بشه. خانواده حامد که فهمیده بودن کارآگاه‌ها در حال تحقیقاتن با چشمای گریون اومدن پیششون و ازشون خواستن که سامانو دستگیر کنن و بهش اجازه ندن که فرار کنه. بازپرسم بهشون قول داد که هر کاری از دستش بر بیاد برای دستگیری متهم انجام میده. به این ترتیب بعد از تمام شدن تحقیقات تلاشا برای دستگیری متهم خیلی جدی استارت زده شد. اولین کاری که مامورا کردن این بود که رفتن سراغ خانواده سامان و در مورد پسر فراریشون ازشون تحقیق کرد. اعضای خانواده این پسر جوان به خاطر اتفاقی که دقیقاً در آستانه عروسی سامان افتاده بود خیلی ناراحت بودن. با این وجود اعلام کردن که خبر ندارن سامان کجاست. گفتم بعد از حادثه اومده خونه، یه سری وسایلشو برداشته و سراسیمه از خونه زده بیرون. مامورا به بقیه جایی هم که احتمال میدادن این پسر جوان رفته باشه و همه پاتوقاش هم سر زدن، اما هیچ سر نخی ازش به دست نیامد و دوستاش اظهار بی اطلاعی میکردن. همه از شنیدن این خبر متعجب شده بودن و باورشون نمیشد که سامان فقط چند روز مونده به عروسیش مرتکب همچین کاری شده باشه. همه اقوام و دوستای سامان آماده بودن که برن عروسیش، اما حالا این پسر جوان به عنوان متهم فراری شده بود و پلیسا در به در دنبالش میگشتن تا شاید سرنخی ازش به دست بیارن. همچنین خانواده داغدار حامد پیگیر دستگیری قاتل پسرشون بودن و هم مسئولای پرونده خواهش میکردن که زودتر سامانو دستگیر کنن. از طرف دیگه نامزد سامانم که در حال آماده شدن برای تشکیل زندگی مشترک بود حالا توی بلا تکلیفی به سر میبرد و شنیدن خبر این اتفاق خیلی پریشونش کرده بود. پس همه به نحوی درگیر این قضیه شده بودن و روحیشون به خاطر اتفاقی که افتاده بود داغون شده بود. 4 روز از زمان وقوع حادثه گذشته بود و مامورا همچنان در تلاش برای ردزنی متهم فراری بودند. به روش‌های مختلف اطلاعاتی دنبال یه سرنخ بودند. بالاخره تلاششون به ثمر نشست و موفق شدن شناساییش کنن و مخفیگاهش رو پیدا کنن. طبق این تحقیقات معلوم شد که حامد فرار کرده رفته یکی از شهرستان‌های اطراف. پس بلا فاصله تیمی از مامورا رفتن سراغش و طی عملیات غافلگیرانه و هماهنگ دستگیرش کردن. این تازه داماد فراری با دیدن مامورا به وحشت افتاده بود، اما دیگه راهی برای فرار نداشت و تسلیم شد. در ادامه مامورا به داره آگاهی تهران منتقلش کرد. این متهم جوان که
پشیمونی یا ترس از چشماش به وضوح دیده میشد. برای بازجویی نشست روبروی بازپرس و سوالات یکی یکی ازش پرسیده شد. سامان در حالی که سرش پایین انداخته بود در مورد کاری که مرتکب شده بود گفت: من توی بیمارستان کار میکنم. کمتر از یه هفته مونده بود به مراسم عروسیم و داشتیم کارهای خونه که تازه اجاره کرده بودیم و میکردیم. تقریبا همه کارهای مراسم رو انجام داده بودم و با دوستم اومده بودیم بیرون که یه دوری بزنیم که خستگیمون در بره. رفتیم سوپرمارکت که یه نوشیدنی بخریم خستگیمون در بره. وقتی از در سوپرمارکت اومدم بیرون، حامد بی خود و بی جهت به من گیر داد و گفت چرا داری نگاه میکنی؟ بهش گفتم من که با تو کاری ندارم، ولی در جواب گفت اصلا نمیتونی هم کاری داشته باشی. انگار ازم طلبکار بود که اینجوری حرف میزد. البته به نظر میومد حالت عادی نداره، چون تلو تلو میخورد و یه مقدارم بو میداد. سر همین مکالمه خیلی کوتاه و ساده بهم گیر داد و بحثو کش داد. از رفتارش خیلی بدم اومده بود و عصبانی شده بودم. میدونستم داره دنبال شهر میگرده. واسه همین سعی کردم خودم رو کنترل کنم تا اینکه حامد اومد طرفم و با هم وارد چالش شدیم. دست بردار نبود و کم نمیاد. حتی دوست من و دوست حامدم پادرمیونی کردن و جدامون کردن، اما بازم حامد به رفتارهای عجیبش ادامه میداد. منم ناچار بودم که از خودم دفاع کنم. اون با شیء تیزی که داشت به من آسیب زد، منم برای نجات و دفاع از خودم بهش با شیء تیز آسیب زدم. جفتمون افتادیم روی زمین. خیلی ترسیده بودم و به وحشت افتاده بودم. بقیه هم با دیدن حامد توی اون وضعیت ترسیدن. نمیخواستم اتفاقی برای حامد بیفته. با اینکه خودم هم صدمه دیده بودم، فقط به اون فکر میکردم. وقتی جمعیت زیاد شد و افراد زیادی دور حامد حلقه زدن، من از ترس پا به فرار گذاشتم و قبل از رسیدن پلیس از اونجا رفتم شهرستان. ولی بازم توسط مامورا شناسایی و دستگیر شدم. متهم در آخر حرفاش گفت هرچند که من مقصر نبودم و این اتفاق ناخواسته رخ داد، با این وجود بازم عذاب وجدان دارم. با اتفاقی که افتاد معلوم نیست چه سرنوشتی در انتظارم و زندگیم به کجا میرسه. عروسیم به هم خورد و کل زندگیم به خاطر این اتفاق رفت رو هوا. با اعتراف سامان، پاسپورت دستور داد که به زندان منتقل بشه. این پسر جوان که حالا باید توی خونه جدیدش رو با همسرش زندگی میکرد، زندان به خونه جدیدش تبدیل شد و بابت اتفاقی که افتاده بود خیلی ناراحت بود. در ادامه خانواده مقتول در جریان دستگیری سامان قرار گرفتن و برای انجام یه سری از مراحل اداری ازشون خواسته شد که به اداره آگاهی بیان. همچنین بعد از انجام یه سری از مراحل و انجام هماهنگی‌های لازم، متهم از زندان بیرون آورده شد و به محل حادثه منتقل شد تا صحنه جرم رو بازسازی کنه. توی این مرحله هم مسئولای رسیدگی به پرونده حاضر شدن و دوربین قضایی هم برای ثبت اظهارات متهم روشن شد. به این ترتیب متهم یه بار دیگه توضیح داد که روز حادثه چه اتفاقی بین خودش و حامد افتاده. همه اظهاراتش با جزئیات کامل ثبت شد. بعد از تمام شدن بازسازی صحنه جرم دوباره به زندان منتقل شد تا بقیه مراحل رسیدگی به پروندهش تکمیل بشه. وقتی تحقیقات تکمیل شد، کیفرخواست صادر شد و این پرونده برای رسیدگی و تعیین تکلیف به شعبه 11 دادگاه کیفری استان تهران فرستاده شد. همچنین با سامان و اولیاییدم و بقیه افرادی که لازم بود توی جلسه دادگاه حضور داشته باشند، از قبل هماهنگ شد که سر ساعت مشخص شده حضور پیدا کنند. به این ترتیب قضات توی جایگاه ویژه خودشون نشستن و پرونده این جنایت روی میزشون قرار گرفت. بقیه هم روی صندلی‌های دادگاه نشسته بودن و منتظر شروع جلسه رسیدگی به این پرونده بودند. در همین حین سامان به همراه مأمور پلیس وارد جلسه دادگاه شد. از خجالت به خانواده مقتول نگاه هم نمی‌کرد. بعد از اینکه همه تشریفات انجام شد، شروع رسمی جلسه دادگاه اعلام شد و از حاضرین خواسته شد که نظم رعایت کنند. اول جلسه رسیدگی به این پرونده، متن کیفرخواست توسط نماینده دادستان خونده شد و شرح حالی از این پرونده به گوش حضار رسونده شد. در ادامه از اولیاییدم خواسته شد که در جایگاه قرار بگیرن و مجازاتی که برای متهم در نظر داشتن و مطرح کنند. اولیاییدم اعلام کردن خواستشون قصاص و حاضر به بخشش نیستن. پدر متهم که غم زده و پریشون بود، در ادامه توضیحات بیشتری در مورد خواسته‌ای که داشت مطرح کرد و در این باره گفت: با اتفاقی که برای پسرم افتاد، داغ خیلی بزرگی روی دل من و خانواده‌ام گذاشته شد. از زمان این اتفاق تا حالا روحیه ما داغونه. سامان باید به جای اینکه خودش تصمیم بگیره چیکار کنه، یا باید به پلیس خبر میداد یا از اونجا میرفت که کار به اینجا نکشه. پس نمیتونیم از گناهش بگذریم و باید مجازات این کارش رو ببینیم.
بعد از اعلام خواسته اولیای دم از متهم خواسته شد که در جایگاه قرار بگیره و از خودش دفاع کنه. پس سامان با لباسای آبی راه پشت میز محاکمه قرار گرفت. این مرد دوباره ادعای قبلی خودش رو تکرار کرد و گفت همونطور که قبلا هم گفتم من فقط از خودم دفاع کردم و اصلا قصد آسیب زدن به حامد رو نداشتم. همش تقصیر خودش بود. همه افرادی هم که شاهد ماجرا بودن میدونن که اون روز حامد چه رفتاری از خودش نشون داد و حقو به من میدن. اگه از خودم دفاع نمی‌کردم ممکن بود الان یه بلایی سرم اومده بود و حامد جای من اینجا ایستاده. روز حادثه حامد انقدر عصبانی بود و کنترل خودش رو از دست داده بود که هر کاری ازش برمیومد. هممون متوجه شده بودیم که توی حال خودش نیست و کنترل رفتارش رو نداره. با این وجود نمیتونستیم جلوشو بگیریم. زورش زیاد بود. به حرفمون هم گوش نمیداد. مشکل ما سر یه مسئله ساده بود که خودش شروعش کرده بود. نیازی نبود کار به اینجا کشیده بشه. اگه حامد به من گیر نمیداد و بی خودی داستانو شروع نمیکرد الان زنده بود. متهم در ادامه اظهاراتش گفت بعد از اینکه دوستامون ما رو جدا کردن با این تصور که موضوع تموم شده همونجا ایستاده بودم، ولی یهو دیدم دوباره حامد داره میاد سمتم. این بار خیلی عصبانی تر از قبل بود و یه شیء تیزم دستش بود. من ناچار شدم برای دفاع خودم از شیء برنده‌ای که توی جیبم بود استفاده کنم. میدونستم که با آسیبایی که بهش وارد شده زیاد زنده نمیمونه. واسه همینم ترسیدم و بعد از اینکه همه دورش جمع شدن از فرصت استفاده کردم و رفتم شهرستان. هر لحظه میترسیدم مامورا سر برسن و دستگیرم کنن. خیلی استرس این موضوع داشتم. آخرش هم همین شد و دستگیر شدم. بعد از اینکه متهم حرفاشو زد و از خودش دفاع کرد، وکیلش هم با کسب اجازه از قاضی دفاعیاتش رو مطرح کرد و اعلام کرد که موکلش به خاطر دفاع خودش مرتکب قتل شد. کسی هم که شروع کننده ماجرا بوده و ولکن نبوده حامد بوده. در آخر قضات برای تصمیم گیری در مورد سرنوشت متهم با هم وارد شور شد. همه مدارکی که توی پرونده بود با دقت بررسی شد و اظهارات متهم و اولیای دم در نظر گرفته شد. در آخر حکم قصاص سامان رو صادر کردند، چون دفاعیاتی که متهم مطرح کرده بود براشون قابل پذیرش نبود. پس بعد از تموم شدن جلسه دادگاه متهم دوباره به زندان فرستاده شد و بقیه حضارم جلسه رو ترک کردند. در ادامه برای بررسی رأی صادر شده این پرونده به دیوان عالی کشور فرستاده شد. قضات دیوان عالی هم بعد از اینکه همه شواهد و مدارک رو زیر ذره‌بین قرار دادن حکمی که صادر شده بود و تایید کردند. اسم سامان به لیست افرادی که قرار بود حکمشون اجرا بشه اضافه شد. این خبر برای سامان و خانواده‌اش خیلی ناراحت کننده بود، چون آرزوی دیدن پسرشون رو توی لباس دامادی داشتن، اما سرنوشت جور دیگه‌ای رقم خورده بود و حالا باید استرس مجازاتش رو تحمل میکرد. با این وجود خانواده سامان در تلاش بودن که رضایت اولیای دم رو جلب کنن و هنوز روزنه‌هایی از امید توی وجودشون بود. چندین بار به خانواده مقتول سر زدن و تقاضای بخشش کردن. خانواده حامد که هنوز خیلی عصبی بودن و دلشون آروم نشده بود هر دفعه به این خواسته جواب منفی میدادن و میگفتن از گناه سامان نمیگذرن. اما خانواده سامان دست بردار نبودن و به تلاششون ادامه دادن. از چند تا فامیل و اقوامشون هم برای جلب رضایت اولیای دم خواستن که پادرمیونی کنن و امیدوار بودن که سامان رو نجات بدن. علاوه بر این جلسات صلح و سازش هم برگزار شد. مسئولای زندان که میدونستن سامان ناخواسته مرتکب قتل شده در تلاش برای نجاتش بودن. چیز زیادی هم تا زمان اجرای حکم نمونده بود. سامان امیدش از دست داده بود و کابوس قصاص دست از سرش بر نمی داشت. دیگه داشت سرنوشت تلخش رو میپذیرفت، اما در کمال تعجب اولیای دم قبل از اجرای حکم اعلام گذشت کرد. به این ترتیب این فرصت طلایی برای دوباره زندگی کردن در اختیار سامان قرار گرفت و خودش و خانواده‌اش بابت این اتفاق خیلی خوشحال بودن. اما لازم بود که به این پرونده از لحاظ جنبه عمومی جرمم رسیدگی بشه و متهم یه بار دیگه پای میز محاکمه بیسته. با این وجود این بار دیگه سامان میدونست که قصاصی در کار نیست و خیالش راحت تر شده بود. پس پرونده این بار برای رسیدگی از لحاظ جنبه عمومی جرم به دادگاه ارجاع شد. طبق روال همیشه همه تشریفات انجام شد و قضات برای تصمیم گیری در مورد سرنوشت این پسر جوان توی جایگاه ویژه خودشون نشستن. در ادامه هم متهم خواسته شد که در جایگاه قرار بگیره و از خودش دفاع کنه. سامان در این باره گفت من 2 سال نزدیک بود حکمم اجرا بشه.
این مدت خیلی اذیت شدم و وضعیت روحی خیلی بدی داشتم. زندگیم نابود شد. حالا که اولیدم لطف کردن و منو بخشیدن، تقاضا دارم حکم زندان سنگینی بهم ندین و بهم تخفیف بدین تا بتونم از این فرصتی که خدا در اختیارم قرار داده استفاده کنم. بعد از اینکه متهم همه حرفاشو زد، قضات برای تصمیم گیری وارد شور شدن و یه بار دیگه این پرونده و محتویاتشو بررسی کردن تا حکم صادر کنن. در نهایت سامان از لحاظ جنبه عمومی جرم به 8 سال زندان محکوم شد. بعد از صدور این حکم سامان راهی زندان شد تا دوران محکومیتش رو بگذرونه. در حال حاضر این پسر توی زندان و داره دوران محکومیتش رو بگذرونه. ممنون که تا آخر این پروندم همراهمون بود. اگر برای بار اولی که ویدیوهای ما رو میبینین ما رو دنبال کنید، چون ما هر روز پرونده های جدید ایرانی رو باتون به اشتراک میذاریم. تا بررسی پرونده جدید با ما همراه باشین و مواظب خودتون باشین.